امروز اومدم چند فکر در مورد گورخر بهتون بگم. 1. رنگ اصلی گورخر سیاه است، نه سفید. برخلاف تصور عموم، جنین گورخر در رحم ابتدا سیاه است و خطوط سفید بعداً اضافه می‌شوند. پس گورخرها در اصل حیواناتی سیاه با نوارهای سفید هستند. 2. هر گورخر اثر انگشت منحصر به فرد دارد. خطوط بدن هر گورخر مثل اثر انگشت انسان یکتاست. حتی دانشمندان از روی همین خطوط، گورخرها را شناسایی می‌کنند. 3. نوارها برای خنک کردن بدن هستند. جریان هوا روی خطوط سیاه و سفید متفاوت است و یک سیستم تهویه طبیعی ایجاد می‌کند که دمای بدن گورخر را 5 تا 10 درجه خنک‌تر نگه می‌دارد. 4. شیر گورخر صورتی نیست، افسانه است. این باور اشتباه معروف است. رنگ شیر گورخر مانند سایر پستانداران سفید مایل به زرد است. افسانه صورتی بودن از دهه 1970 شروع شد. 5. گورخرها هنگام خواب ایستاده‌اند. برای فرار سریع از دست شیرها، گورخرها فقط چند دقیقه در روز می‌خوابند و اون هم به حالت ایستاده. تو چنلم در مورد انواع حیوانات توضیح دادم، اگه خواستی سر بزن.